سلام آقا دانیال. سلام. بفرمایید بشینید لطفاً. میشه هانیه خانم رو صدا کنید؟ دارن میان. ممنون. شما برو. خیلی خوب. آقا دانیال، این گزارش پسر شماست. میانگین نمرات امتحان 42%. انضباط فاقد همکاری. بازی، ورزش شرکت ندارد. تعامل دانش آموز 0. میتونم بیام تو؟ بله بفرمایید هانیه خانم، بشینید. صبح بخیر. ایشون هانیه خانم هستن، معلم کلاس روحام. ایشونم پدر روحام هستن، آقا دانیال. بله من پدرشم. میشه ازتون بخوام بهم بگین چرا اونو گذاشتینش پانسیون؟ برای اینکه خودش پیشنهاد داد. خدایا، اون بهتون پیشنهاد داد؟ شما هم قبول کردین؟ مگه شما چند تا بچه دارین؟ فقط روحامو دارم، همین. یعنی اون بهتون پیشنهاد داد، شما هم گذاشتینش پانسیون به همین راحتی؟ فکر کنم اشتباه کردم. درسته؟ من فکر میکنم اون نمیتونه توی این مدرسه ادامه بده. نه ببینید لطفاً. ببینید آقا، من فکر میکنم اون واقعا مشکل داره. باهاش که حرف میزنی روشو بر میگردونه، تو کلاس جدا میشینه، تکالیفش هم همیشه ناقصن. سوال میکنی جواب نمیده. اگه بخواد جوابم بده اول فکر میکنه. اصلا فکر میکنه که جواب نده بهتره. ولی یه فرصت بهش بدین. فقط یه فرصت. ببینید آقا، اون روی بقیه بچه‌های کلاسم خیلی اثر بدی گذاشته. حتی 1-2 نفر گفتن ازش میترسن. برای چی میترسن؟ مگه حالا جن یا دیوه؟ نه اون کاملا نرماله، باهوشه. فقط یه مشکلی براش پیش اومده که اینطوری رفتار میکنه. شما یه فرصت بهش بدین، من بهتون قول میدم اگه پیشرفتی نداشت خودم از اینجا میبرمش. باشه، پس از نظر من مشکلی نداره به مادرش بگیم بیاد اینجا تعهد بده. من این فرصت رو بهش میدم. مادرش از کجا بیارم؟ اون طلاق گرفته، از کشورم رفته. چطوری میخواید ازش تعهد بگیرید؟ ببخشید، قضیه اینه که من نمیتونم هیچ حرف بدی در مورد پسرم بشنوم. اون پسر منه. من اینو میدونم که اون خیلی باهوشه. فقط از جدایی مادرش قصه داره. برای همین اینطوری رفتار میکنه. امروز حتما میبینمش. حتما هم باش حرف میزنم. اگرم قول بده میبینید که چقدر خوب میشه. کارنامه‌ش هم خوب میشه. مشکلی نیست آقا دانیال، ما درک میکنیم. نگران نباشید، مشکلی نیست. ممنونم، خیلی ممنونم. واقعا بازم عذر میخوام. نباید صدامو بلند. نه عیبی نداره. باشه، خدا نگهدار. خدا نگهدار. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.